برای رفع بوی بد تخم مرغ لازمه که نطفه های چسبیده به زرده رو جدا کنیم. آبلیمون ساختار سفیده رو پایدارتر و محکمتر میکنه و میتونه حجم اون رو 8 برابر افزایش بده. سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش آمدید. من ملودی هستم و در زمینه‌های مختلف هنری فعالیت دارم. اگر از این نوع محتوا خوشت میاد کلید سابسکرایب رو بزن و زنگوله کنار اون رو فعال کن تا هر زمان ویدیو جدید گذاشتم از اون مطلع بشین. برای شروع کار یک قلب طراحی می‌کنیم روی دو لایه کاغذ و اون رو تا می‌کنیم و می‌بریم. البته زیاد حساس نباشید چون خیلی زیاد مهم نیست. Dry hard on the folded paper and cut it. با مازاد کاغذ روغنی هایی که از قبل داشتم شروع میکنم به ایجاد طرح و تا میکنم تا اینجوری خیلی سریعتر قلب ها به تعداد زیاد به دست بیاد. I fold my extra baking paper in several layers and cut it after drawing the heart. بر اساس تعداد قلب هایی که نیاز داریم این مرحله رو چند بار تکرار میکنم. تا انتهای ویدیو همراه من باشید تا تمام نکات را ببینید. سایز قالب من 25 در 35 سانتی متر هست. The size of my pan is 25 by 35 centimeters. سطح قالب رو شروع به روغن مالی میکنم. I oil the surface of the pan so that the paper hearts stick to it. قلب های کاغذی رو به راحتی روی این روغنی که زدیم میچسبونیم. در واقع این برای این هستش که این قلب ها حرکت نکنن. هر جور که دوست داریم طراحی میکنیم. میتونیم به صورت عمودی، افقی یا مورب بچینیم. من یه ردیف رو به سمت پایین و یه ردیف رو به سمت بالا چیدم. Shape the paper hearts as you like. از کاغذ روغنی برای کف قالب استفاده میکنم و مقداری مازاد از قسمت دسته ها قرار میدم تا زمانی که اسفنج رولت ما خنک شد بتونیم به راحتی اون رو خارج کنیم. I use baking paper for the surface of the pan and add some extra so that we can take it out easily after taking it out of the oven. کاغذ روغنی رو کف قالب کاملا فیکس میکنیم. نباید چین و چروکی داشته باشیم. اگر از کاغذ پخت نسوز استفاده کنیم کار راحت‌تر خواهد بود. کاغذهای پخت نسوز قابلیت شستشویی چندین بار رو دارن. و شروع میکنم کناره ها رو کاملا تا میکنم تا دسته هم ایجاد بشه. برای پخت اسفنج رولت ما به 270 تا 300 گرم تخم مرغ نیاز داریم. تخم مرغای من 70 گرم بودن که 4 تاشون شد 280 و کافیه. The weight of the eggs should be between 270 and 300 grams. اگه وزن تخم مرغ شما کمتره لازمه که 5 تا تخم مرغ استفاده کنید. برای جدا کردن زرده و سفیده اونها رو در ظرفی جداگانه میریزیم. لازمه که تخم مرغ‌ها حتما سرد باشن که به راحتی از هم جدا بشن. To separate the egg yolk and white, the eggs must be cold and break them in another container. ظرف سفیده باید کاملا خشک و عاری از چربی باشد. The egg white container should be completely dry and fat-free. برای از بین بردن بوی بد زخم تخم مرغ، ما نطفه‌های چسبیده به زرده رو از آنها جدا می‌کنیم. Remove chalazay to remove the bad smell of the egg. زرده های تخم مرغ رو روی ترازو میذارم و اونو صفرش میکنم. Set the scale to 0. توجه داشته باشید هر زمان ماده اضافه کردیم باید ما این مقدار رو صفر کنیم. من ترجیح میدم روی ترازو مواد رو بریزم که ظرف‌های کمتری کثیف بشه. به 54 گرم گلاب نیاز داریم. I add 54 grams of rose water. I prefer to add ingredients in a container on the scale so that the container is less messy. ترازو رو صفر میکنیم و 40 گرم روغن پخت پز اضافه میکنیم. I set the scale to the 0 and add 40 grams of oil. لطفاً به هیچ وجه به جای روغن از کره استفاده نکنید چون کره آب میندازه. ترازو رو صفر میکنم و 66 گرم آرد قنددی یا آرد 3-0 اضافه میکنم. I set the scale to 0 and add 66 grams of flour. نیازی به الک کردن یا سبک کردن آردمون نیست. به راحتی اضافه میکنیم تا به عدد مورد نظر برسیم. شروع به زدن مواد با یکدیگر میکنیم. این مرحله 3 تا 4 دقیقه کافیه. میتونید با دستگاه هم بزنید ولی این دل بخواهیه. Mix it for 3 to 5 minutes. انقدر هم میذاریم تا مواد یک دست بشه. با این ویسک دستی ها به راحتی میتونیم مواد رو کامل در هم ادغام کنیم. استفاده از گلاب در این فرمول واسه این است که رطوبت اسفنج رو حفظ میکنه و بوی تخم مرغ رو بیشتر و بیشتر میگیره. برای از پیش گرم شدن آون توستر اون رو روی درجه 140 قرار میدیم و روشن میکنیم. Preheating 140 degrees.
به 52 گرم شکر دانه ریز نیاز داریم. با استفاده از آسیاب چند پلس سریع و چند پلس متوسط میزنم تا کاملا پودر بشه. I need 52 grams of granulated sugar. یک قاشق مرباخوری آب لیمو اضافه میکنیم. Add a dessert spoon of lemon juice. آب لیمو ساختار سفیده رو پایدارتر و محکمتر میکنه و حجم سفیده رو تا 8 برابر افزایش میده. یک ظرف بزرگ رو انتخاب بکنید تا جای کافی برای زدن سفیده ها و حجم شدنش داشته باشید. نصف قاشق چایخوری وانیل شکری اضافه میکنم. Add half a teaspoon of vanilla. شکر رو در 3 مرحله به سفیده تخم مرغمون اضافه میکنیم. هیچ وقت به یک باره در وسط ظرف نریزید. اول مقداری میزنیم تا کف تشکیل بشه. سپس مرحله اول اضافه کردن شکر ما خواهد بود. Add sugar to the vase in 3 steps. توجه داشته باشید که به هیچ وجه هیچ آبی در ظرف نباید باشه. البته بهتره که در ظرف شیشه‌ای یا فلزی یا استیل این کار رو انجام بدیم و پلاستیک زیاد مناسب این کار نیست. همونطور که می‌بینید کف تشکیل شد تا مرحله اول اضافه شد. After 30 seconds add the first step of sugar. شکر در واقع آب و رطوبت سفیده رو به خودش جذب میکنه و فرمش رو پایدارتر میکنه و کمی هم حالت کشسانی میده و باعث میشه که تبخیر مایعات مایع کیکمون در فرن به تعویق بیفته. Don't add sugar all at once. If there is a drop of water in the vase, it will not form. Make sure that the container is completely dry. برای رسیدن به مرحله سافت بیک یعنی قله های نرم و منعطف در سفیدمون ما 3 دقیقه بیشتر نباید بذاریم. اگه بیشتر از این مقدار بشه کیکمون در مرحله رول کردن ترک خواهد خورد. سفیده ها رو در 3 مرحله به زردمون اضافه میکنیم و با ویسک دستی میزنیم از یک جهت و به آرامی. Add the egg whites to the rest of the ingredients in 3 steps and gently whisk in one direction. کاملا به آرامی هم میزنیم تا مواد در هم فولد بشن، در هم ادغام بشن. اگر محتوای ویدیوی آموزشی من دوست داشتید لطفاً کلید لایک رو فشار بدید و با دوستانتون به اشتراک بگذارید و در قسمت نظرات نظر خودتون رو بنویسید. If you like my video please press the like button and leave a comment in the comment section. توجه داشته باشید که نباید سفیده ای بدون فولد شدن باقی بمونه وگرنه باعث ترک خوردن رولت در انتها موقع رول کردن خواهد شد. با استفاده از لیسنگ از کناره ها و کف ظرف شروع میکنیم به هم زدن که اگر مقداری هم نخورده باقی باشه در این مرحله مطمئن بشیم که کار درست انجام شده. مقداری از مواد رو در ظرف جداگانه برمیدارم و با رنگ ژله قرمز ترکیب میکنم. شما میتونید با رنگ پودری هم انجام بدید که به نظرم بهتر خواهد بود. Add red jelly color to some ingredients. I mix the color well until it becomes completely red. Then I pour it into the funnel to design the heart. رنگ رو خوب مخلوط میکنیم تا یک دست بشه و سپس در قیف قرار میدیم تا بتونیم طراحی قلب ها رو انجام بدیم. حتما باقی مواد رو توی یخچال قرار میدید تا سفیده آب نندازه و خودش رو بهتر حفظ کنه. You should put the ingredients in the refrigerator so that the egg white preserves itself better. در این مرحله با استفاده از موادی که رنگ کردیم قیف رو میبندیم و شروع به طراحی میکنیم. البته ابتدا باید سر اون رو برش بزنیم خیلی ظریف و نازک و این گوشه رو حتما 45 درجه ببرید تا تو طراحی دچار مشکل خطا نشید. After cutting the top of the funnel, I start designing the heart. حتما لازم نیست که قلب هایی که میکشیم هم اندازه قلب هایی باشه که روی کاغذ پستی اجرا شده. ولی هدف این بوده که ما بتونیم با حفظ فاصله ها و تناسب ها بتونیم ظاهر زیباتری به کل این ماجرا بدیم. The purpose of the hearts that we cut on the baking paper is to be able to maintain the proportions and distances in the design stage with the funnel to form a more beautiful appearance. فقط به مدت 2 دقیقه در فرن قرار میدیم و خارج میکنیم. Put it in the oven for just 2 minutes. پس از 2 دقیقه از فرن خارج میکنیم و 5 دقیقه مهلت میدیم تا خنک بشه. Let it cool for 5 minutes.
کاسه را از یخچال خارج میکنیم و باقی مواد رنگیمون رو به مواد رنگ نشده اضافه میکنیم تا یک رنگ صورتی متناسب با تونالیته رنگ‌های قلبمون به دست بیاریم. میتونیم کم رنگ باشه یا مثل من کمی پررنگ تر باشه. سپس تو قیف میریزم و اون رو میبندم. I take the bowl out of the refrigerator and add the rest of the colored ingredients to it and pour it into a funnel. این کار رو برای هوا نگرفتن دور قلب ها بهتره که انجام بدید و هر چقدر بیشتر دقت کنید خیلی نتیجه مثبت‌تری داره. در اینجا من چون دختر کوچولوم خیلی بهم آویزون بود و نیاز به توجه داشت مجبور شدم خیلی سریع و با دقت کمتری انجام بدم، ولی شما که همچین شرایطی ندارید خیلی دقتتون رو بالا ببرید و دور تمام قلب ها رو به آرامی انجام بدید. یه خورده سرعت من زیاده که اینطور نیست. سپس تمام مواد رو در ظرف خالی میکنیم و پخش میکنیم. In order not to get air around the hearts, it's better to pour the ingredients slowly around them with a funnel. با لیسک به حالت تپ تپ مواد رو پخش میکنم تا خیالمون راحت باشه که مواد در کل قالب پخش میشه و هوای کمتری احتمالش هست که تشکیل بشه. سپس با این کاردک فلزی شروع به صاف کردن سطح میکنم. With a spatula gently tap the ingredients until the air is released and spread evenly in the pan. با استفاده از این کاردک یا هر وسیله دیگه‌ای که دارید مواد رو به آرامی از چپ به راست و بالا و پایین پخش می‌کنید تا مواد در طول قالب به یک اندازه پخش بشه تا در مراحل پخت یکسان پخته بشه. چند بار با استیک قالب رو به میز می‌کوبیم تا اگر حبابی تشکیل شده همونطور که می‌بینید خارج بشه. Tap the pan on the table to release the bubbles. برای پخت در شعله پایین و درجه 140 در آون توستر قرار میدم به مدت 35 دقیقه. دمای فرن در فرن‌های گازی 20 درجه بیشتر هستش و در فرن‌های برقی 20 درجه کمتر. بعد از پخت قالب رو قرار میدیم به مدت 5 دقیقه در جای خودش خنک بشه. همونطور که میبینید یه سری برجستگی‌هایی میبینید که اینا به خاطر قلب‌هایی که از قبل پخته شده که در نتیجه نهایی تاثیر خاصی نخواهد گذاشت. Leave it in the pan for 5 minutes to cool. با استفاده از دسته هایی که قرار داده بودیم اون از قالب خارج میکنیم و میگذاریم به مدت 10 دقیقه تا یه ربع حتی خنک بشه. بسته به دمای محیط داره، ممکنه تو 10 دقیقه هم اون خنکی که بخوایم رو به دست بیاریم، ولی نباید انقدر سرد بشه که رول کردنش به مشکل بخوره. همونطور که میبینید هوا از این قسمت خارج میشه. با استفاده از یک کاغذ روغنی ما اسفنج رو به آرامی برمیگردونیم. کاغذ روغنی کف قالب رو به آرامی از سطح اسفنج کیکمون جدا می‌کنیم. Turn the cake over with baking paper and gently remove the baking paper from the cake. اگر شما مبتدی هستید از پلیلیست پیستری یا شیرینی‌پزی من مدل بیسیک و ابتدایی رو درست کنید، سپس این مدل رو اجرا کنید. بعد از 7-8 دقیقه که این سمتش هم خنک شد، با استفاده از کاغذ روغنی کار رو به اون سمت برمیگردونیم تا شروع به رول کردن کنیم. After 7 to 8 minutes, I turn the cake over again. مقداری از کاغذ روغنی به سطح اسفنج چسبیده که اون در طول خمیر کشی از بین میره. چون دختر من به شدت بهم نیاز داشت، من نتونستم این صبرای لازم رو انجام بدم. سراتر اسفنج رو با زاویه 45 درجه برش میدم تا نمای زیباتری از بغل پیدا کنه. I cut the beginning and the end of the cake with a 45 angle to have a more beautiful view of the side after cutting. برای رول کردن میتونیم از این نه‌های کلوفت استفاده بکنیم. تو لوازم قنادی‌ها میفروشن. میتونیم هم استفاده نکنیم. در 2 تا ویدیو قبلی من نشون دادم بدون این هم میشه رول کرد. ولی من محض زیبایی بیشتر واسه اینکه این فضا بزرگتر به نظر بیاد من اینو قرار دادم. با آرامی و حرکت 1 ثانیه 2 دست من اسفنج رو رول کردم و میذارم 1 ساعت تا کاملا خنک بشه. سپس سراغ خامه میریم. از اونجایی که من این رولت رو برای دوست نازنین هم دارم درست میکنم، از 300 گرم خامه استفاده میکنم وگرنه به ذائقه من کمتر میاد، ولی چون اون خیلی دوست داره من بیشتر استفاده میکنم.
بعد از وصل کردن شروع میکنیم به خرد کردنش. سپس وقتی مثل بستنی تقریبا آب شد شروع میکنم من کرونومتر رو میگذارم. معمولا برای 300 گرم 6 تا 7 دقیقه زمان کافیه. توی ظرف فلزی یا شیشه این کار رو انجام میدیم. در فصل زمستون نیازی به این که کاسه یخ بگذاریم نیست. البته بسته به دمای محیط خونه داره که محیط خونه من فعلا خنک هستش و شروع میکنم به زدن تا کم کم فرمدهی آغاز بشه. الان تا زمانی که خامه براقه یعنی خامه فرم نگرفته و تازه اولشه. الان هم هنوز ما یکم براقیت میبینیم و سبک شدن خامه هنوز مشهود نیستش. بعد از حدود 4 دقیقه من دستگاه رو استاپ میکنم. مواد رو از کناره ها میارم به وسط تا مطمئن باشم که تمام خامه ها در حال فرمگیری هستش و دوباره شروع میکنم بزدن تا تقریبا 6 دقیقه و نیم تا 7 دقیقه من این رو میزنمش. زمانی خامه رو میتونیم بگیم فرم گرفته که بسیار حفره ایجاد بشه و کمی پرتاب خامه به اطراف خواهیم داشت. دقت کنید که تمام کناره های ظرف رو ما به وسط بیاریم و بذاریم تا همه خامه یکسان فرم گرفته بشه. و در اینجا من روی 7 دقیقه تصمیم میگیرم که کافیه، چون برای فیلینگ نیازی به پایداری بیش از اندازه نداریم. برای خوشمزه تر شدن خامه از خامه های مینارین استفاده میکنم. اگر میخواید بدونید که برند من چی هستش میتونید در کامنت ها بپرسید. اسفنج رولتمون که سرد شده رو به آرامی شروع میکنم به جدا کردن تا پهنش کنم و خامه رو روی اون کاور کنم. این یه خورده چسبیده ها به کاغذ نتیجه همون عجله‌ای که کردم به خاطر دختر کوچولو که زیاد ایرادی نداره و توی ظاهر نهایی تأثیری نداره و شروع میکنم از چپ به راست و بالا به پایین خامه رو پخش میکنم. دقت کنید که خامه باید در سر به یک اندازه پخش بشه، چون وقتی که کات میکنیم از بغل ظاهر زیبا و شکیل تری خواهد داشت. بعد از اینکه خامه رو پخش کردم از ابتدا که داخل بود شروع میکنم، بدون اون نی شروع میکنم به رول کردن. اونو قرار میدم خیلی آهسته با دو دست یکسان از چپ و راست که منحرف نشیم از مسیر به پیچیدن. وقتی که به وسط ها رسیدیم شروع میکنیم با استفاده از کاغذ روغنیمون ادامه مسیر رو رفتن و کاغذ رو به سمت بالا میکشیم به آرامی و رول میکنیم تا به انتها برسیم و لایه انتهایی رول زیرش قرار بگیره. پس از اتمام رول کردن اون رو وسط یک کاغذ روغنی قرار میدم. شروع میکنم با کاردش به سفت کردن این ماجرا. شروع میکنم کاغذ روغنی پایین رو میگیرم و بالایی رو تحت فشار به سمت جلو حرکت میدم تا خامه و رولت اسفنجیمون کاملا در همدیگه چسبیده بشن و سفت بشن. سپس این رو چسب نواری میزنم و سر و ته کار رو میبندیم. سپس به مدت بالای 1 ساعت اونو توی یخچال قرار میدیم. هر چقدر بیشتر بمونه این ادغام شدن مواد با هم و خوشمزه تر شدنش بیشتر خواهد بود و بعد کات چسبیده تر خواهد بود و اونو استراحت میدیم. با استفاده از یک چاقوی یا اره‌ای شروع به برش میکنم. به آرامی سر و ته کار رو اول میبریم چون اینا مازاد هستش، میدیم دختر کوچولومون بخوردش و باقی ماجرا. توجه داشته باشه که بعد از هر بار برش ما باید چاقو رو کاملا تمیز کنیم تا برش های خیلی تمیزتری داشته باشیم. After each cut you should clean the knife. رولت ما آماده شد. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.